نورا فاتحی، دختری که دنیا رو فتح کرد. دوستان و همراهان همیشگی سلام. به یکی دیگه از ویدیوهای جنجالی دنیای شهرت خوش اومدید. این بار در خدمت شما هستیم با یه ویدیوی جنجالی دیگه. تصور کن یه دختر وسط استادیوم لوسیل 80,000 آدم دیوانه از فوتبال رقصید و آواز خوند. نه یه رقص معمولی، یه رقصی که تمام دنیا ایستاد و نگاه کرد. اما هیچ کسی نپرسید که این دختر از کجا اومده. هیچ کس نمیدونست که پشت اون لبخند روی صحنه چه دردهایی رو پنهان کرده. نورا فاتحی یه دختر که زبان هندی بلد بود. نه پارتی داشت، نه معلم رقص داشت، نه حتی یه نفر بود که بهش بگه برو جلو. ولی امروز یه قرارداد بزرگ با وارنر موزیک داره. با نیکی میناژ آهنگ ساخته و اسمش در تاریخ جام جهانی ثبت شده. چطور یه دختر مراکشی کانادایی تونست در بالیوود تا این حد پیشرفت کنه؟ دختری که برای شهرت هرچه بیشتر کارهای زیادی کرد، از جمله عملهای زیبایی، ولی وقتی ازش پرسیدن همه رو انکار کرد. ولی خب عکس‌ها هیچ وقت دروغ نمیگن. دختری که در روابط عاشقانه لیست بلند بالایی داره که در این ویدیو همه رو براتون تعریف میکنم. داستانهایی که قبلا کسی کامل بهتون نگفته. 6 بهمن سال 1370 در مونترال کانادا یک دختر به دنیا آمد که اسمش رو گذاشتن نورا. نورا به معنی نور. پدر و مادرش مراکشی تبار بودن. مادرش ریشه هندی داشت. از نسل سوم، خانواده‌ای که 2 فرهنگ رو در یک سقف آشتی داده بود. اما این آشتی همیشه آسان نبود. نورا در تورنتو بزرگ شد. به مدرسه رفت و بعدش به دانشگاه رفت. ولی نه برای درس خواندن، بلکه برای فرار از یه چیزی که نمیتونست تعریفش کنه. از بچگی عاشق موسیقی و رقص بود، ولی نه کلاس رفت و نه معلم داشت. گوشیش رو میذاشت جلوش و ساعتها ویدیوها رو نگاه میکرد. بیانسه رو میدید، رقاصهای عربی و هندی رو نگاه میکرد و ازشون تقلید میکرد. تنها تو اتاقش. شاید این مهمترین چیزی باشه که باید بدونید. نورا هیچ وقت یک شروع عادی نداشت. همه چیزشو خودش ساخت. از صفر، از روی ترس. یه جایی گفته که خانواده‌ام اصلاً موافق نبودن. فکر میکردن که دنیای سرگرمی خیلی خطرناکه و خب اشتباه هم نمیگفتن. خودش گفته از همون بچگی حس و حال عجیبی درونش میجوشیده. اون خودش رو همیشه در صحنه بالیوود میدیده که میرقصه. از بچگی عاشق ورود به بالیوود بوده. به خاطر همین دانشگاه رو نیمه کاره رها کرد و با یه آژانس مدلینگ قرارداد بست. آژانس گفت به هند میریم و نورا باهاشون رفت. در اونجا بدون اینکه زبان هندی رو بلد باشه و بدون اینکه آشنا و یا حمایتی داشته باشه، اون کار مدلینگ رو شروع کرد و در کنارش زبان هندی رو هم آموزش دید و کم کم دیده شد و چند کارگردان ازش دعوت کردن که در فیلم‌ها بازی کنه. البته نه نقش اول. در سال 1392 اولین فیلمش به نام ببرهای سرندر که یک فیلم ترسناک با حیوانات بود بازی کرد. در اون نه درخشان بود و نه افتضاح، فقط یک شروع ساده بود. بعدش به سراغ سینمای جنوب هند رفت. فیلم تمپر، یه اپیزود رقص کوتاه و بعدش فیلم باهوبالی، آهنگ مانوهاری، بزرگترین فیلم تاریخی سینمای هند. ولی نورا فقط یک نقش فرعی داشت. یک صحنه رقص و اونجا بود که دیدن این دختر جور دیگه‌ایه. طور دیگه‌ای حرکت میکنه و طور دیگه‌ای نگاه میکنه. در سال 1394 وارد خانه بیگ باس نو شد. بیگ باس یه برنامه رئالیتی شوی هندیه. نورا به عنوان ورودی وایلد کارت اومد. 3 هفته در اونجا موند ولی اخراج شد. ولی این شو باعث شد که اسمش پخش بشه. نورا برای اولین بار خیلی ناامید شد و با خودش فکر کرد که بی خودی داره زحمت میکشه. اما در سال 1397 اتفاقی براش افتاد که همه چیزو عوض کرد. از اون برای بازی در فیلم ستیامو جایاته مقابل جان آبراهام دعوت شد. یه ریمیکس از یک آهنگ قدیمی، اسمش دیلبر. نورا رقصید و دنیا براش دست تکون داد. اون آهنگ در 24 ساعت اول بیش از 20 میلیون بازدید در یوتیوب گرفت. اولین آهنگ هندی تاریخ که این رکورد رو زد. مردم گفتن این دختر کیه؟ و نورا جواب داد. اما نه با حرف، بلکه با رقصش. این آهنگ
در واقع سکوی پرتاب اون بود به سوی دنیای پرزرق و برق بالیوود و هالیوود. بعدش اوساکی ساکی و کاماریا و گرمی از فیلم استریت دنسر 3 و هر آهنگ یک موج براش بود و هر موج یک رکورد. ولی یه چیزی عجیب بود. نورا بازی میکرد، میرقصید، اوج میگرفت، ولی کسی نمیپرسید که نورا کیه، نورا چه فکری میکنه و از کجا اومده. انگار فقط یه ابزار بود، یه ابزار زیبا برای فروش فیلم ها. این یه دردی بود که نورا سالها بعد صادقانه ازش حرف زد. در پارک البدا در دوحه و هر شب جمعیت دیوانه می شدن. نورا کاملا اوج گرفته بود و اسمش حسابی سر زبونا بود. مردی که اسمش سوکش چاندراشکار بود، یک کلاهبردار حرفه‌ای، مردی که از پشت زندان هم بیزنس میکرد و به زنان مشهور نزدیک میشد و اخفالشون میکرد. بهشون هدیه میداد و در نهایت براشون دام میگذاشت. نورا یه بار برای یه مراسم خیریه از طرف سومش دعوت شد. مراسم در چنای تامیلنادو بود. بهش گفتن پول نگیر، در عوض بهت هدیه میدیم و بهش ماشین BMW هدیه دادن. نورا از این هدیه لوکس کمی شک کرد. موکش باهاش تماسهایی داشت که مشکوک به نظر می رسید. نورا بلاکش کرد، ولی کافی نبود. بعد از مدتی پلیس دهلی و اداره اجرای قانون به دنبال نورا آمدن و 6 ساعت تمام ازش بازجویی کردند، بارها و بارها. نورا بهشون گفته بود که من قربانی یک توطئه هستم، نه شریک جرم. و بدتر از همه ژاکلین فرناندز، یه بازیگر دیگه هم که در این ماجرا دخیل بود، ظاهراً به پلیس چیزهایی گفته بود که نام نورا رو خراب میکرد. نورا علیهش شکایت کرد، شکایت افترا، و گفت که ژاکلین میخواد آبرومو ببره چون رقیبشم. این دیگه فقط یک حاشیه نبود، بلکه یه جنگ بود، یه جنگ زرکوبی وسط صنعتی که زنا رو به جون هم میندازه. گرچه بعداً بیگناهی نورا مشخص شد، ولی خب این پرونده ها دردسرهای زیادی براش به همراه داشتن. و اما اگه یه چیزی باشه که نورا فاتحی در 20 سال حضورش در دنیای سرگرمی هیچ وقت کنترلی روش نداشته، روابط عاشقانش بوده و اینکه هر کسی که کنارش دیده میشد شایعات روابطشون بعدها سرتیتر خبرها میشد و فقط از حقیقتش خود نورا فاتحی میدونه و بس. قبل از این که نورا پاشو به هند بذاره با یه مرد از پنجاب رابطه داشت که بدنساز و کشتیگیر حرفه‌ای بود به اسم وارندر سین گمان. رابطه‌شون خیلی رسمی نبود، خیلی هم علنی نشد، ولی جالبه که وارندر بعداً در اولین فیلم نورا به نام ببرهای سندر ظاهر شد. یعنی حتی وقتی از هم جدا شدن هنوز در یک فریم بودن. این شروع یک الگویی بود که نورا سالها باهاش زندگی کرد، جدایی بدون جدایی واقعی. و اما در سال 1394 در خونه بیگ باس نورا به عنوان وایلت کارت وارد شده بود. پرینس نارولا قهرمان اون فصل از همون اول چشمش دنبال نورا بود. یه رابطه گرم بینشون شکل گرفته بود. بوسیدن در باغ، نزدیکی در دوربین‌ها، احساساتی که پنهان نمیموند. پرینس بارها علنا گفت که نورا رو دوست داره، ولی نورا گفت اون فقط یه دوست خوبه، همین. پرینس که در دوربین‌ها از عشقش گفته بود، حالا تنها مونده بود با یه رابطه‌ای که طرف مقابلش هیچ وقت اسمش رو به زبون نمی آورد. بعداً پرینس برگشت به یوبیکا چودری که قبل از نورا دوستش داشت و با اون ازدواج کرد. حرف و حدیث‌هایی که پخش شد این بود که نورا از این رابطه برای موندن در برنامه استفاده کرده بود. نورا هیچ وقت جواب این حرفا رو نداد و مثل همیشه سکوت کرد. آنگاد بدی عمیق‌ترین زخم رو براش به همراه داشت. این یکی فرق داشت. آنگاد بدی بازیگر بود، پسر یه چهره شناخته شده، آدمی که در محافل بالیوود جایگاهی داشت. نورا و آنگاد از سال 95 کنار هم دیده می شدن. مهمونی‌ها، مراسم‌ها، عکس‌های مشترک با دوستان مشترک. اون صمیمیتی که آدم فقط با یه نفر خاص داره. هیچ کدوم تاکید نکردن، ولی هیچ کدوم رد هم نکردن. بعدش یه روز در اردیبهشت 1397 آنگاد بدی ناگهان با نها دوپیا ازدواج کرد و بلافاصله اعلام شد که نها باردار هم هست. ولی نورا در یک مصاحبه گفت من هیچ وقت آنگاد بدی رو ندیدم، نمیدونم کیه. این جمله خیلی چیزا رو گفت بدون اینکه هیچ چیزی بگه. ولی بعداً در یک مراسم ساحلی در بمبئی نورا داشت کار میکرد. آنگاد با همسرش نها وارد شدند. نورا همون لحظه غیبش زد بدون خداحافظی و بدون هیچ توضیحی. بعدش
در سال 1400 نورا و گورو راندهاوا خواننده پاپ هندی چند آهنگ رو با همدیگه کار کردند. ناچ مریرانی، دنس مریرانی. بعدش یه سری عکس از گوا منتشر شد. روی ساحل کنار هم خندون. رسانه‌ها تیتر زدن. مردم شروع کردن به گمانه‌زنی. ولی هر دوی اونها انکار کردن و گفتن فقط یک همکاری حرفه‌ای بوده. ولی کسایی که اون عکس‌ها رو دیدن زیاد متقاعد نشدن. بعد از اون در اوایل سال 1401 تصاویری از یک پارتی لیک شد. آریان خان، پسر شاهرخ خان و نورا فاتحی در یک مکان. حتی توی یک عکس مشترک هم نبودن. فقط هر دو با یک دوست مشترک جست گرفته بودن. همین کافی بود که نصف اینترنت هند منفجر بشه. این شایعه هیچ وقت تایید نشد. آریان و نورا هر دو سکوت کرده بودند و چند هفته بعد آریان با یه دختر دیگه دیده شد و همه چیز فراموش شد. ولی در همون مدت کوتاه نام نورا دوباره در بالاترین صدر خبرها بود. یکی دیگه از شایعه‌های داغ که بر سر زبان‌ها افتاد با بوشان کمار، رئیس تیسریز، بزرگترین لیبل موسیقی هند بود. همون کسی که پشت موفقیت دیلبر بود. همون کسی که قراردادهای نورا رو امضا می‌کرد. شایعه‌ها از حدود سال 1401 شروع شد. نورا خیلی ازش تعریف می‌کرد. بیشتر از یک همکار معمولی. طرفدارا شروع کردن به گمانه‌زنی. نورا این شایعه‌ها رو رد کرد. گفت بوشان کمار صرفاً حامی حرفه‌ایشه و ممنون از حمایتش. ولی شایعه‌ها همچنان ادامه داشتند. و اما در اواخر سال 1404 آشراف حکیمی، ستاره فوتبال مراکش و بازیکن پاریس سن ژرمن، اسمش کنار نورا رفت. هر دو مراکشی تبار بودن، هر دو مشهور بودن و توی همون دوره سرتیتر خبرها شدن. نورا به استودیو رفت برای تماشای بازی تیم ملی مراکش در جام ملت‌های آفریقا. عکس‌هاش پخش شد. بعد کسانی ادعا کردند که حکیمی یکی از پست‌های اینستاگرام نورا رو لایک کرده. همین یه لایک یه طوفان توییتر شد. نه نورا تایید کرد و نه حکیمی چیزی گفت. شایعه هنوز هم هست. و اما شایعات روابط عاشقانه نورا این بار از هند و مراکش فراتر رفت و بین‌المللی شد. در اردیبهشت 1404 مراسم جوایز موسیقی آمریکایی در لاس وگاس، نورا به عنوان یک هنرمند جهانی با قرارداد وارنر اونجا بود. بنسون بون، خواننده جوان آمریکایی که موجش همه جا رو گرفته بود، هم اونجا بود. یه منبع نزدیک به مراسم گفت که دوتاشون خیلی وقت با همدیگه حرف زدن. کاملا غرق هم بودن. شیمیشون انکارناپذیر بود. عکسایی هم که پخش شد هر دو رو با یه دوست مشترک نشون میداد. البته تنها نبودن. ولی همین کافی بود. نورا و بنسون هیچ واکنشی نداشتن. ولی فنهای هر دو هنوز دارن روش بحث میکنن. و اما نفر بعد جیسون درولو، همکاری که کسی مطمئن نیست کجا تموم میشه. در اوایل سال 1403 نورا با جیسون، خواننده آمریکایی صاحب چندین هیت جهانی، آهنگ اسنیک رو ساخت. کلیپش در مراکش فیلمبرداری شد. نورا رقص سینه رو بهش یاد داد. جیسون گفت از اول که دیدمش حس و حالم عوض شده. نورا هم گفت از اول انرژیمون یکی بود. همدیگر رو از همون اول فهمیدیم. کلیپش بیش از 86 میلیون بازدید گرفت و طرفدارانشون که هر دو گروه خیلی پرسر صدا بودن شروع کردن به سوال پرسیدن. اما هیچ کدوم جواب ندادن. شاید چون جواب دادن لازم نبود. شاید چون سکوت خودش یه نوع جواب دادن بود و کاملا مشخصه که رابطه عاطفی عمیقی بینشون به وجود اومده. داستان‌های عاشقانه نورا مثل زندگیش پر از پیچ و خمه. اما یک بار اتفاقی برای نورا افتاد که از مرگ حتمی نجات یافت. یه روز بعد از ظهر در بمبئی، نورا داشت با بنز مرسدس به جشنواره موسیقی سانبرن میرفت. یه راننده مست از پشت زد به ماشینش. تصادف شدیدی بود و سر نورا به شیشه کوبیده شد. ضربه مغزی خفیف که تورم و درد رو به همراه داشت. چند ساعت بعد نورا روی صحنه رفت. کنار دیجی دیوید گوتا و اجرا کرد. بعد از اجرا در اینستاگرامش نوشت زنده‌ام و حالم خوبه. اون لحظه خیلی ترسناک بود. ولی هیچ راننده مستی نمیتونست جلوم رو بگیره. اون اعتراف کرد که هیچ وقت الکل نخورده و نمیخوره و گفت باورش نمیشه که آدم‌ها هنوز مست رانندگی میکنن. این جمله‌ها خیلی بیشتر از یک هشدار بود. این نورا بود، دختری که هر بار افتاد و بلند شد، حتی با ضربه مغزی، حتی با درد.
هدفش رو دنبال کرد. در دبی نورا فاتحی یک اعلامیه داد که کل صنعت موسیقی رو تکان داد. قرارداد با وارنر موزیک گروپ، اولین قرارداد بزرگ بین المللیش، یعنی همون شرکتی که ادل و لیدی گاگا باهاش کار میکنن. نورا گفت میخوام یه ستاره موسیقی جهانی بشم. میخوام با فرهنگ‌های مختلفی موسیقی بسازم که همه رو به هم وصل کنه. در این لحظه نورا 5 زبان بلده: عربی، دارجار، انگلیسی، فرانسه، هندی. در پیج اینستاگرامش بیش از 46 میلیون فالوور داره. ویدیوهاش در یوتیوب بیش از 5 میلیارد بازدید میگیرن. 1 میلیارد و 200 میلیون استریم موسیقی داره. ولی این پایان راه نیست. این تازه شروع فصل جدیدی براش هست. یک مراکشی کانادایی که هندی شد. یه دانشجوی رها که ستاره شد. دختری که بدون معلم رقص رو یاد گرفت. یه قلب شکسته که شروع طوفانی داشت. یه قربانی که از دادگاه نجات پیدا کرد. یه زن که در بزرگترین استادیوم دنیا تنها هندی بود که رقصید و خوند. نورا فاتحی همیشه به دنبال پیشرفت بود و هیچ وقت از پیشرفت خسته نشد. و شاید همین راز ماندگاریشه که هیچ وقت نگذاشت کسی حذفش کنه. نه بالیوود، نه روزنامه‌ها، نه کلاهبردارها و نه عشق‌های نیمه و نصفه. نظر شما در مورد این بازیگر و رقاص و خواننده محبوب بالیوود چیه؟ خوشحال میشم در کامنت ها بهم بگید که کدوم فیلمش رو بیشتر دوست دارید و باهاش خاطره دارید و یا کدوم آهنگش رو بیشتر دوست دارید. در آخر اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک و هیجان افزایی فراموش نشه و اگه به این سبک محتوا علاقمندید کانال رو سابسکرایب کنید و بهم بگید که دوست دارید در مورد کدوم هنرمند و بازیگر مشهور براتون ویدیو کاور کنم. تا ویدیو بعدی مواظب خودتون باشید و بدرود.